رادیوی تاجیکستان تقدیم می‌دارد. من چی گویم وصف آن عالی جناب؟ نیست پیغمبر ولی دارد کتاب. مثنوی معنوی مولوی هست قرآن در زبان پهلوی. مثنوی معنوی. مثنوی معنوی. محفل ادبی و افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی. صدر محفل حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. هر چیزی که انسان را از یاد خدا غافل می سازد او باطل است. حدیث صحیح پیغمبر علیه السلام که سعد غیور است، سعد پسرخواند رسول بود و من از سعد غیورترم و خدای توانا از من دیده تواناست و او امثال ندارد در زوری و توانایی. اصل غیرت ها بدانید از اله، آن خلقان فرع حق به اشتباه. در مزارت تعظیم خلق ما را نصیحت میکند. او چوبیند خلق را سرمست خویش، از تکبر می رود از دست خویش و همگان را از بدی و کردار بد نهی می کند. تا توانی بنده شو سلطان مباش، زخم کش چون گوی شو چوگان مباش. و هدایت از جانب خداست، همه هستی ما از خداست. این همه گفتیم لیکن در بسیج، به عنایات خدا هیچیم هیچ. و همه کارها به ارادت خداوند است. به منکران راه تصوف روی آورده به ایشان خطاب میکند. ای سنگ دلان، در روی ره دوستان خدا خاک شو خاک شو. از بهاران کی شود سرسبز سنگ، خاک شو تا گل نمایی رنگ رنگ. پیش مالک دینارها، پیش برخهای خدا، پیش بایزیدها و یعقوب چرخی ها و دیگرها خاک شو. به عنایات حق و خاصان حق، گر ملک باشد سیاه هستش ورق. داستان پیری چنگی که میان گورستان سور میکشد، صاحب دل را از شنیدن و آمد سور اسرافیل خبر میدهد. چون مرد خدایی به گورستان بگذرد، گورستان او را نصیحت است و او تکبیر میگوید و با مردگان اظهار تسلیت میکند. این که اسرافیل وقتند اولیا، مرده را زیشان حیات است و نما. مطلقان آواز خود از شه بود، گرچه از حلقوم عبدالله بود. اکنون می پردازیم به خواندن ادامه مثنوی معنوی. خواننده ها شرافت عبدالنظر خیرالله ابراهیم و حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. شنیدن آن طوطی، حرکت آن طوطیان و مردن آن طوطی در قفس و نوحه خواجه بر وی. چون شنید آن مرغ کان طوطی چی کرد، پس بلرزید او فتاد و گشت سرد. خواجه چون دیدش فتاده همچنین، برجهید و زد کلاه را بر زمین. چون بدید رنگ و بدین حالش بدید، خواجه برجست و گریبان را درید. گفت ای طوطی خوبی خوشحنین، این چی بودت؟ این چرا گشتی چنین؟
ای دریغا مرغ خوش آواز من، ای دریغا همدم و همراز من، ای دریغا مرغ خوش الحان من، راه روح و روضه و ریحان من. گر سلیمان را چنین مرغ بودی، کی خودو مشغول آن مرغان شدی؟ ای دریغا مرغ کرزان یافتم، زود روی از روی او برتافتم. ای زبان تو بس زیانی بر ورا، چون توی گویا چی گویم من تو را؟ ای زبان هم آتش و هم خرمنی، چند این آتش در این خرمن زنی؟ در نهان جان از تو افغان می کند، گرچه هرچی گوییش آن می کند. ای زبان هم گنج بی پایان تویی، ای زبان هم گنج بی درمان تویی. هم سفیر و خدعه مرغان تویی، هم انیسی وحشتی هجران تویی. چند امانم می دهی ای بی امان، ای تو زه کرده بکین من کمان. نک بپرانیده مرغ مرا، در چراگاه ستم کم کن چرا. یا جواب من بگو یا داد ده، یا مرا ز اسباب شادی یاد ده. ای دریغا نور ظلمت سوز من، ای دریغا صبح روز افروز من، ای دریغا مرغ خوش پرواز من. ز انتها پریده تا آغاز من، عاشق رنج است نادان تا ابد. خیز لا اقسم بخوان تا فی کبد، از کبد فارغ بودم با روی تو، و از زبد صافی بودم در جوی تو. این دریغاها خیال دیدن است، و از وجود نقد خود ببریدن است. غیرت حق بود و با حق چاره نیست، کو دلی کز عشق حق صد پاره نیست. غیرت آن باشد که او غیر هم است، آن که افزون از بیان و دمدم است. ای دریغا اشک من دریا بودی، تا نثار دلبر زیبا بودی. طوطی من مرغ زیرکسار من، ترجمان فکرت و اسرار من. هرچی روز داد و ناداد آیدم، او ز اول گفته تا یاد آیدم. طوطی کاید ز وحی آواز او، پیش از آغاز وجود آغاز او. اندرون توست آن طوطی نهان، عکس او را دیده تو بر این و آن. می برد شادیت را تو شاد از او، می پذیری ظلم را چون داد از او. ای که جان را بهر تن می سوختی، سوختی جان را و تن افروختی. سوختم من، سوخته خواهد کسی، تا ز من آتش زند اندر خسی. سوخته چون قابل آتش بود، سوخته بستان که آتش کش بود. ای دریغا ای دریغا ای دریغ، کانچنان ماه نهان شد زیر میغ. چون زنم دم کاتش دل تیز شد، شیر هجر آشفته و خونریز شد. آنکه او هوشیار خود تند است و مست، چون بود چون او قدح گیرد به دست. شیر مست کز صفت بیرون بود، از بسیط مرغزار افزون بود. قافیه اندیشم و دلدار من، گویدم مندیش جز دیدار من. خوش نشین ای قافیه اندیش من، قافیه دولت تویی در پیش من. حرف چی بود تا تو اندیشی از آن، حرف چی بود
خار دیوار رزان، حرف و صوت و گفت را بر هم زنم، تا که به این هر سه با تو دم زنم. آن دمی کز آدمش کردم نهان، با تو گویم ای تو اسرار جهان. آن دمی را که نگفتم با خلیل، وان غمی را که نداند جبرئیل. آن دمی کز وی مسیحا دم نزد، حق ز غیرت نیز به ما هم نزد. ما چی باشد در لغت؟ اثبات و نفی. من نه اثباتم، منم بی ذات و نفی. من کسی در ناکسی دریافتم، پس کسی در ناکسی در بافتم. جمله شاهان بنده بنده خودند، جمله خلقان مرده مرده خودند. جمله شاهان پست پست خویش را، جمله خلقان مست مست خویش را. می شود صیاد مرغان را شکار، تا کند ناگاه ایشان را شکار. بی دلان را دلبران جسته به جان، جمله معشوقان شکار عاشقان. هر که عاشق دیدیش معشوق دان، که به نسبت هست هم این و همان. تشنگان گر آب جویند از جهان، آب جوید هم به عالم تشنگان. چون که عاشق اوست تو خاموش باش، او چو گوشت می کشد تو گوش باش. بند کن چون سیل سیلانی کند، ورنه رسوایی و ویرانی کند. من چه غم دارم که ویرانی بود، زیر ویران گنج سلطانی بود. غرق حق خواهد که باشد غرق تر، همچو موج بحر جان زیر و زبر. زیر دریا خوشتر آید یا زبر، تیر او دلکشتر آید یا سپر. پاره کرده وسوسه باشی دلا، گر طرب را باز دانی از بلا. گر مرادت را مذاق شکر است، بی مرادی نه مرادی دلبر است. هر ستارش خونبهای 100 هلال، خون عالم ریختن او را حلال. ما بها و خونبها را یافتیم، جانب جان باختن بیشتافتیم. ای حیات عاشقان در مردگی، دل نیابی جز که در دل بردگی. من دلش جسته به 100 ناز و دلال، او بهانه کرده با من از ملال. گفتم آخر غرق توست این عقل و جان، گفت نو رو بر من این افزون مخوان. من ندانم آنچه اندیشیده ای، ای دو دیده دوست را چون دیده ای. ای گران جان خار دیدستی ورا، زان که بس ارزان خریدستی ورا. هر که او ارزان خرد ارزان دهد، گوهر طفل به قرص نان دهد. غرق عشق ام که غرق است اندرین، عشقهای اولین و آخرین. مجملش گفتم نکردم زان بیان، ورنه هم افهام سوزد هم زبان. من چو لب گویم لبی دریا بود، من چو لا گویم مراد الا بود. من ز شیرینی نشستم رو تروش، من ز بسیاری گفتارم خموش. تا که شیرینی ما از دو جهان، در حجاب رو تروش باشد نهان. تا که در هر گوش ناید این سخن، یک همی گویم ز 100 سر لدن. تفسیر قول حکیم. به هرچ از راه وامانی، چی کفر آن حرف و چی ایمان. به هرچ از دوستی دور رفتی،
چی زیشت آن نقش و چی زیبا. در معنی قوله علیه السلام ان سعدا لغیور و انا اغیر من سعد والله اغیر منی و من غیرته حرم الفواحش ما ظهر منها و ما بطن. جمله عالم زان غیور آمد که حق برد در غیرت بر این عالم سبق. او چو جان است و جهان چون کالبد، کالبد از جان پذیرد نیک و بد. هر که محراب نمازش گشت عین، سوی ایمان رفتنش میدان توشین. هر که شد مر شاه را او جامدار، هست خسران بهر شاهش اتجار. هر که با سلطان شود او هم نشین، بر درش شستن بود حیف و غبین. دست بوسش چون رسد از پادشاه، گر گزیند بوس پا باشد گناه. گرچه سر بر پا نهادن خدمت است، پیش آن خدمت خطا و ذلت است. شاه را غیرت بود بر هر که او بو گزیند بعد از آن که دید رو. غیرت حق بر مثل گندم بود، کاه خرمن غیرت مردم بود. اصل غیرت ها بداند از اله، آن خلقان فرع حق به اشتباه. شرح این بگذارم و گیرم گله، از جفای آن نگار ده دله. نالم ایرا ناله ها خوش آیدش، از دو عالم ناله و غم بایدش. چون ننالم تلخ از دستان او، چون نیم در حلقه مستان او. چون نباشم همچو شب بیروز او، بی وصالی روی روز افروز او. ناخوشی او خوش بود در جان من، جان فدای یار دل رنجان من. عاشقم بر رنج خیش و درد خیش، بهر خوشنودی شاه فرد خیش. خاک غم را سرمه سازم بهر چشم، تا ز گوهر پر شود دو بحر چشم. اشک کان از بحر او بارند خلق، گوهر است و اشک پندارند خلق. من ز جان جان شکایت میکنم، من نیم شاکی روایت میکنم. دل همی گوید کز او رنجیده ام، و از نفاق سوست میخندیده ام. راستی کن ای تو فخری راستان، ای تو صدر و من درد را آستان. آستان و صدر در معنی کجاست؟ ما و من کو آن طرف کان یار ماست. ای رهیده جان تو از ما و من، ای لطیفه روح اندر مرد و زن. مرد و زن چون یک شود آن یک تویی، چون که یک ها محو شد آنک تویی. این من و ما بهر آن برساختی، تا تو با خود نرد خدمت باختی. تا من و توها همه یک جان شوند، عاقبت مستغرق جانان شوند. این همه هست و بیا ای امر کن، ای منزه از بیا و از سخن. جسم جسمانت تواند دیدنت، در خیال آرد غم و خندیدنت. دل که او بسته غم و خندیدن است، تو مگو کو لایق آن دیدن است. آنکه او بسته غم و خنده بود، او بدین دو عاریت زنده بود. باغ سبز عشق کو به منتهاست، جز غم و شادی در او بس میوه هاست. عاشقی زین هر دو حالت برتر است، بی بهار و بی خزان سبز و تر است. ده زکات روی خوب ای خوب رو، شرح جان شرح شرح بازگو. کز کرشم غمزه غمازه، بر دلم بنهاد داغی تازه. من حلالش کردم ار خونم بریخت، من همی گفتم حلال او می گریخت. چون گریزانی ز ناله خاکیان، غم چی ریزی بر دل غمناکیان. ای که هر صبحی که از مشرق بتافت، همچو چشمه مشرقت در جوش یافت. چون بهانه دادی این شیدات را، ای بهانه شکری لبهات را. ای جهان کهنه را تو جان نو، از تنی بی جان و دل افغان شنو.
شرح گل بگذار از بحر خدا، شرح بلبل گو که شد از گل جدا. از غم و شادی نباشد جوش ما، با خیال و وهم نبود هوش ما. حالت دیگر بود کان نادر است، تو مشو منکر که حق بس قادر است. تو قیاس از حالت انسان مکن، منزلا در جور و در احسان مکن. جور و احسان رنج و شادی حادث است، حادثان میرند و حقشان وارث است. صبح شد ای صبح را صبح و پناه، عذر مخدومی حسام الدین بخواه. عذرخواه عقل کل و جان تویی، جان جان و تابش مرجان تویی. تافت نور صبح و ما از نور تو، در صبوحی با می منصور تو. داده تو چون چونین دارد مرا، باده کی بود کو طرب آرد مرا. باده در جوشش گدای جوش ماست، چرخ در گردون گدای هوش ماست. باده از ما مست شد نه ما از او، قالب از ما هست شد نه ما از او. ما چو زنبور مقالب ها چو موم، خانه خانه کرده قالب را چو موم. رجوع به حکایت خواجه تاجیر. بس دراز است این حدیثی خواجه گو، تا چی شد احوالیان مردی نکو. خواجه در آتش و درد و حنین، صد پراگنده همی گفتین چونین. گه تناقض گاه ناز و گه نیاز، گاه سودای حقیقت گه مجاز. مردی غرقه گشته جان می کند، دست را در هر گیاه می زند. تا کدامش دست گیرد در خطر، دست و پای می زند از بیم سر. دوست دارد یار این آشفتگی، کوششی بیهوده به از خفتگی. آنکه او شاه است او بیکار نیست، ناله از وی طرفه کو بیمار نیست. بهر این فرمود رحمان ای پسر، کل یوم هو فی شان ای پسر. اندر این ره می تراش و می خراش، تا دمی آخر دم فارغ مباش. تا دمی آخر دم آخر بود، که عنایت با تو صاحب سیر بود. هرچی می کوشند اگر مرد و زن است، گوش و چشم شاه جان بر روزن است. برون انداختن مردی تاجیر طوطی را از قفس و پریدن طوطی مرده. بعد از آنش از قفس بیرون فکند، طوطی یک پرید تا شاخ بلند. طوطی مرده چنان پرواز کرد، که آفتاب شرق ترکی تاز کرد. خواجه حیران گشت اندر کار مرغ، بی خبر ناگه بدید اسرار مرغ. روی بالا کرد و گفت ای عندلیب، از بیان حال خودمان ده نصیب. او چی کرد آنجا که تو آموختی، ساختی مکر و ما را سوختی. گفت طوطی که به فعلم پند داد، که رها کن لطف آواز و وداد.
زان که آوازت تو را در بند کرد، خویشتن مرده پی این پند کرد. یعنی ای مطرب شده با عام و خاص، مرده شو چون من که تا یابی خلاص. دانه باشی مرغکانت برچینند، غنچه باشی کودکانت برکنند. دانه باشی کن به کلی دام شو، غنچه پنهان کن گیاه بام شو. هر کی داد او حسن خود را در مزاد، صد قضای بد سوی او رو نهاد. چشمها و خشمها و رشکها، بر سرش ریزد چو آب از مشکها. دشمنان او را ز غیرت می درند، دوستان هم روزگارش می برند. آن که غافل بود از کشت و بهار، او چی داند قیمت این روزگار. در پناه لطف حق باید گریخت، که هزاران لطف بر ارواح ریخت. تا پناه یابی آنگه چون پناه، آب و آتش مر تو را گردد سپاه. نوح و موسی را نه دریا یار شد، نه بر اعداشان به کین قهار شد. آتش ابراهیم را نه قلعه بود، تا برآورد از دل نمرود دود. کوه یحیی را نه سوی خویش خواند، قاصدانش را به زخم سنگ راند. گفت ای یحیی بیا در من گریز، تا پناهت باشم از شمشیر تیز. ویدا کردن طوطی خواجه را و پریدن. یک دو پندش داد طوطی بی نفاق، بعد از آن گفتش سلام الفراق. خواجه گفتش فی امان الله برو، مرا اکنون نمودی راهی نو. خواجه با خود گفت که این پندی من است، راهی او گیرم که این راه روشن است. جان من کمتر ز طوطی کی بود، جان چنین باید که نیکو پی بود. مضرت تعظیم خلق و انگشت نمای شدن. تن قفس شکل است، تن شد خار جان، در فریب داخلان و خارجان. اینش گوید من شوم همراز تو، وانش گوید نه منم انباز تو. اینش گوید نیست چون تو در وجود، در جمال و فضل و در احسان و جود. آنش گوید هر دو عالم آن توست، جمله جانهامان طفیل جان توست. او چو بیند خلق را سرمست خویش، از تکبر می رود از دست خویش. او نداند که هزاران را چو او، دیو افکنده است اندر آب جو. لطف سالوس جهان خوش لقمه است، کمترش خور کام پر آتش لقمه است.
آتشش پنهان و ذوقش آشکار، دود او ظاهر شود پایان کار. تو مگو آن مدح را من کی خورم، از طمع میگوید او پی میبرم. مادحت گر حج گوید بر ملا، روزها سوزد دلت زان سوزها. گرچه دانی کو زهرمان گفت آن، کان طمع کی داشت از تو شد زیان. آن اثر میماندت در اندرون، در مده این حالتت هست آزمون. آن اثر هم روزها باقی بود، مایه کبر و خداع جان شود. لیک ننماید چو شیرین است و مدح، بد نماید زانکه تلخ افتاد قدح. همچو مطبوخ است و حب کان را خوری، تا بدیر شورش رنج اندری. ورخوری حلوا بود ذوقش دمی، این اثر چون آن نمی پاید همی. چون نمی پاید همی پاید نهان، هر زیده را تو بزیدی او بدان. چون شکر پاید نهان تأثیر او، بعد هین دمل آرد نیش جو. نفس از بس مدحها فرعون شد، کن ذلیل النفس حونا لا تسود. تا توان بنده شو سلطان مباش، زخم کش چون گوی شو چوگان مباش. ورنه چون لطفت نماند وین جمال، از تو آید آن حریفان را ملال. آن جماعت کیت همی دادند و ریو، چون ببینندت بگویندت که دیو. جمله گویندت چو بینندت بدر، مرده از گور خود برکرد سر. همچو امرت که خدا نامش کنند، تا بدین سالوس در دامش کنند. چون که در بدنامه آمد ریش او، دیو را ننگ آید از تفتیش او. دیو سوی آدمی شد بهر شر، سوی تو ناید که از دیوی بتر. تا تو بودی آدمی دیو از پیت، می دوید و می چشانید او میت. چون شدی در خوی دیوی استوار، می گریزد از تو دیوی نابکار. آنکه اندر دامنت آویخت او، چون چونین گشتی زی تو بگریخت او. تفسیری ماشاء الله کان. این همه گفتیم لیک اندر بسیج، به عنایات خدا هیچیم هیچ. به عنایات حق و خاصان حق، گر ملک باشد سیاه استش ورق. ای خدا ای فضل تو حاجت روا، با تو یادی هیچ کس نبود روا. این قدر ارشاد تو بخشیده ای، تا بدین بس عیب ما پوشیده ای. قطره دانش که بخشیدی زی پیش، متصل گردان به دریاهای خیش. قطره علم است اندر جان من، وارهانش از هوا و از خاک تن. پیش از آن که این خاک ها خسفش کنند، پیش از آن که این بادها نشفش کنند. گرچه چون نشفش کند تو قادری، کش از ایشان واسطانی واخری. قطره کو در هوا شد یا کی ریخت، از خزینه قدرت تو کی گریخت. گر درآید در عدم یا صد عدم، چون بخوانیش او کند از سر قدم. 100,000 زید را می کشد، بازشان حکمی تو بیرون می کشد. از عدمها سوی هستی هر زمان،
هست یارب کاروان در کاروان. خاصه هر شب جمله افکار و عقول نیست گردد غرق در بحر نغول. باز وقتی صبح آن اللهیان برزنند از بر سر چون ماهیان. در خزان آن 100,000 شاخ و برگ از هزیمت رفته در دریای مرگ. زاغ پوشیده سیه چون نوحگر در گلستان نوحه کرده برخوزر. باز فرمان آید از سالار ده مر عدم را کانچه خوردی باز ده. آنچه خوردی وادهی مرگی سیاه از نبات و دارو و برگ و گیاه. ای برادر عقل یک دم با خودار دم به دم در تو خزان است و بهار. باغی دل را سبز و تر و تازه بین پر ز غنچه ورد و سرو و یاسمین. زنبوهی این برگ پنهان گشته شاخ زنبوهی ای گل نهان صحرا و کاخ. این سخنهایی که از عقلی کل است بوی آن گلزار و سرو و سنبل است. بوی گل دیدی که آنجا گل نبود جوش مول دیدی که آنجا مول نبود. بو قلاووز است و رهبر مر تو را میبرد تا خلد و کوثر مر تو را. بو دوای چشم باشد نورساز شد زی بوی دیده یعقوب باز. بوی بد مر دیده را تاری کند بوی یوسف دیده را یاری کند. تو که یوسف نیستی یعقوب باش همچو او با گریه و آشوب باش. بشنویم پند از حکیم غزنوی تا بیابی در تنی کهنه نوی. ناز را روی بیباید همچو ورد چون نداری گردی بدخویی مگرد. زیشت باشد روی نازه با و ناز سخت باشد چشم نابینا و درد. پیش یوسف نازش و خوبی مکن جز نیاز و آه یعقوبی مکن. معنی مردن زی توتی بود نیاز در نیاز و فقر خود را مرده ساز. تا دم عیسی تو را زنده کند همچو خویشت خوب و فرخنده کند. از بهاران کی شود سرسبز سنگ خاک شو تا گل نمایی رنگ رنگ. سالها تو سنگ بودی دلخراش آزمون را یک زمان خواب باش. داستان پیری چنگی که در عهد عمر رضی الله عنه بهر خدا روزی بینوایی چنگ زد میان گوریستان. آن شنیدستی که در عهد عمر بود چنگی مطرب با کر و فر. بلبل از آواز او بیخود شدی یک طرب ز آواز خوبش صد شدی. مجلس و مجمع دمش آراستی و از نوای او قیامت خواستی. همچو اسرافیل کآوازش به فن مردگان را جان درآرد در بدن. یا رسول بود اسرافیل را که سماعش پر برستی فیل را. سازد اسرافیل روز ناله را جان دهد پوسیده 100 ساله را. انبیا را در درون این نغمه هاست طالبان را زان حیاتی بی‌بهاست. نشنود آن نغمه ها را گوش حیس که ستم ها گوش حیس باشد نجیس. نشنود نغمه پری را آدمی کو بود ز اسرار پریان اعجمی. گرچه هم نغمه پری زین عالم است نغمه دل برتر از هر دو دم است. که پری و آدمی زندانی اند
هر دو در زندان این نادانی اند. معشر الجن سوره رحمان بخوان، تستطیع تنفذوا را بازدان. نغمه های اندرون اولیا اولا گوید که اجزای لا، هین زلای نف سرها برزنید، این خیال و وهم یک سو افگنید. ای همه پوسیده در کون و فساد، جان باقی تان نروید و نزاد. گر بگویم شمه زان نغمه ها، جانها سر برزنند از دخمه ها. گوش را نزدیک کن کان دور نیست، لیک نقل آن به تو دستور نیست. این که اسرافیل وقتند اولیا، مرده را زیشان حیات است و نما. جان هر یک مرده از گوری تن، برجهد ز آوازشان اندر کفن. گوید این آواز ز آواها جداست، زنده کردن کار آواز خداست. ما بمردیم و به کلی کاستیم، بانگ حق آمد همه برخاستیم. بانگ حق اندر حجاب و به حجاب، آن دهد کو داد مریم را ز جیب. ای فناتان نیست کرده زیر پوست، باز گردید از عدم ز آواز دوست. مطلقان آواز خود از شه بود، گرچه از حلقوم عبدالله بود. گفته او را من زبان و چشم تو، من حواس و من رضا و خشم تو. رو که بی یسمع و بی یبصر تویی، سیر تویی چی جای صاحب سیر تویی. چون شدی من کان لله از وله، من تو را باشم که کان الله له. گه تویی گویم تو را گه منم، هرچی گویم آفتاب روشنم. هر کجا تابم ز مشکات دمی، حل شد آنجا مشکلات عالمی. ظلمت را که آفتابش بر نداشت، از دمی ما گردد آن ظلمت چو چاشت. آدمی را او بخش اسما نمود، دیگران را زادم اسما می گشود. خواه زادم گیر نورش خواه از او، خواه از خم گیر می خواه از کدو. کین کدو با خم پیوسته است سخت، نی چو شاد آن کدوی نیک بخت. گفت تو با من رعان مصطفی، والذی یبصر لمن وجه الرعا. چون چراغ نور شمع را کشید، هر کی دید آن را یقین آن شمع دید. همچنین تا 100 چراغ ار نقل شد، دیدن آخر لقای اصل شد. خواه از نور پسین بیستان توان، هیچ فرقی نیست خواه از شمع جان. خواه بین نور از چراغ آخرین، خواه بین نورش ز شمع غابرین. شما محفل ادبی را با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، یاوری تهیه‌گر ایرج میرزا علی، منظم آواز برنای نظام، محرر عبدالقادر عبدالقهار. خانه آباد باشید.